سلام، پلیلیست محاوره یا کانورسیشن هست و ما در این پلیلیست بالای تمامی بخش های محاوره‌ای میپردازیم و این اولین درس این پلیلیست می باشد و در این درس بالای 10 سوال خواهیم پرداخت همراه با جوابش که برای آغاز محاوره به زبان انگلیسی بسیار حیاتی و بسیار پرکاربرد هست. و اولین سوالش این است که نامتان چی است؟ خب همراه کسی میخواین محاوره کنین، اولین چیزی را که پرسان میکنین اسمتان چی است؟ اسمتان چی است در زبان انگلیسی میشود که What is your name? What is your name? همه‌تان با این سوال آشنا هستین. در قسمت جواب میتونین بگوین که My name is حسیب‌الله. My name is محمد. My name is هر چیزی که نامتان هست. و دومین سوالی که معمولا در بخش محاوره انجام میشه این است که اسم پدرتان چی است؟ در انگلیسی در ذهن همه‌تان شاید بیاید میاله که What is your father's name? What is your father's name? اسم پدرتان چی است؟ در جواب میتونین بگوین که My father name is For example هر چیزی که نام پدرتان است. My father name is آقا محمد. My father name is Ali. My father name is احمد. هر چیزی که نام پدرتان هست. و سومین سوال این است که تخلصتان چی است؟ یعنی وقتی از یک نفر باش محاوره میکنین پرسان معمولا میکنین که تخلصتان چی است، یا تنها در بخش محاوره نه، بسیار سوال پرکاربرد است، در همه جا کار میده. تخلصتان چی است میشه در انگلیسی که What is your last name? What is your تا این قسمت خود چیز آسان است، چرا در What is your name خواندیم، What is your father's name خواندیم، فقط قسمت آخر چنج میشه که last name علاوه میشه. What is your last name؟ تخلص شما چی است؟ در جواب میتونین بگوین تخلصتانه. My last name is فایزی. My last name is فایزی. چهارمین سوال این است که چی کاره هستی؟ وقتی از کسی سوال بخواین بکنین که چی کاره هستی در زبان انگلیسی میتونین به این شکل بپرسین که What are you? What are you? یعنی شغلت چی است؟ وظیفت چی است؟ چی کار میکنی بالاخره؟ What are you? در جواب هر کاری که هستین میتونین بگوین به این شکل که I am a در این خانه خالی هر شغلی که دارین استفاده کنین. I am a student. I am a teacher. I am a doctor. هر چیزی که شغلتان است میتونین استفاده کنین. و پنجمین سوال این است که آیا از مکتب فارغ شدین؟ در انگلیسی چه قسم بگویم؟ Are you graduated from school? Are you graduated from school? در جواب اگر فارغ شده باشین میگین Yes, I am graduated from school. Yes, I am graduated from school. اگر فارغ نشده باشین میگین که No, I am not graduated from school. No, I am not graduated from school. ششمین سوال را که معمولا در بخش محاوره پر استفاده و پر کاربرد هست این است که صنف چند هستی؟ وقتی سوال میکنی که آیا از مکتب فارغ شدی و میگن نه فارغ نشدیم، پس سوال بعدی این است که صنف چند هستی؟ در انگلیسی میتونین که بگوین Which grade are you in? Which grade are you in? Which grade are you in? در جواب هر صنفی که باشین، grade 9, grade 10, grade 11، هر گرید یا هر صنفی که هستین میتونین بگوین که I am grade 9 at school. من صنف 9 هستم در مکتب. I am grade 9 at school. هفتمین سوال را که معمولا پرسان میشه در بخش محاوره، چون سوالای ارتباط گرفته رایز با هم، این است که مضمون دلخواه شما چی است؟ مضمون دلخواهتان چی است؟ What is your favorite subject? What is تکراری است. چیزی جدید در اینجا favorite
subject هست، مضمون دلخواهمون رو میدم. What is your favorite subject؟ مضمون دلخواهتان چی است؟ در جواب میتونین بگوین که my favorite subject is English. انگلیسی مضمون دلخواهیم است. My favorite subject مضمون دلخواه من is است. English انگلیسی. هشتمین سوال را که معمولاً ما پرسان میکنیم در محاوره‌های خود استفاده میکنیم این است که رنگ دلخواه چی است. میخوایم از طرف مقابل ما کم با خواص و خصلتایش یا با چیزایی که خوش داره آشنا شویم. پس سوال ما قسم میشه که what is your favorite color؟ What is your favorite color؟ رنگ دلخواه چی است؟ در جواب هر رنگ دلخواهی که دارین میتونین استفاده کنین به این شکل. My favorite color is red, blue, black, white, green, yellow. هر رنگی را که شما دوست دارین میتونین استفاده کنین. و نهمین سوال را که ما معمولا پرسان میکنیم در محاوره‌های خود این است که غذای دلخواهت چی است. بیخی شخصی شده رایسته سوالات ما. پس به این شکل میتونین پرسان بکنین What is your favorite meal؟ What is your favorite meal؟ meal غذا مانا میتن. What is your favorite subject؟ What is your favorite color؟ What is your favorite meal؟ کلش یک فرمت است، فقط آخرش اگر دقت کنین تغییرات برش آمده. یکیش subject شده، یکیش color شده و یکیش هم meal شده. پس what is your favorite meal؟ غذای دلخواهتان چی است؟ در جواب هر غذای دلخواهی را که دارین استفاده کرده میتونین به این شکل. My favorite meal is منتو، آشک، بولونی، whatever، rice، پیزا، هر چیزی که شما دوست دارین نامش فقط در ختم جواب بگیرین. و آخرین سوال دهم که ما در این درس میخوانیم این است که در آینده میخوایی چی کاره شوی؟ خیلی سوالا را کردین، نامش پرسان کردین، نام پدرش پرسان کردین، غذای دلخواهش پرسان کردین، رنگ دلخواهش پرسان کردین. در آخر میگین که خودت که اینقدر سوالا را با ما پاسخ دادی، خیلی سوال آخرام جواب بده که در آینده میخوایی چی کاره شوی. در انگلیسی میتونین این رقم سوال کنین. What do you want to become in the future؟ What do you want to become in the future؟ روانتر. What do you want to become in the future؟ What do you want to become in the future؟ want to رو وانه اگر بگویم بسیار خوبیش میشه. What do you want to become in the future؟ What do you want to become in the future؟ در آینده میخوایی چی کاره شوی؟ What do you want to become in the future؟ What do you want to become in the future؟ در آینده میخوایی چی کاره شوی؟ در جواب میتونین بگوین که I want to. هر کاری که هستین باز استفاده کنین. I want to become میخواهم شوم a doctor or a professional doctor in the future. I want to become a professional doctor in the future. من میخوایم در آینده یک دکتر مسلکی شوم، یک دکتر شوم که بتوانم مستر خدمت در هموطنانم و کشورم باشم. درس ما در اینجا با پایان میرسه. امیدوار هستم که از این درس چیزهایی را یاد گرفته باشید و از این سوالات بتونید در محاوره‌های روزمره‌تان وقت همراه یک همصنفیتان و همراه دوستتان در مدرسه یا در هر جای آموزشی میخواین به زبان انگلیسی تمرین داشته باشید و صحبت بکنین، از همه مهمتر از این سوالا حتما استفاده کنین. اگر از ویدیو خوشتان آمد پس لایک، سابسکرایب و زنگوله پهلو فراموش نشه. در غیر صورت این کار را نکنید. وقت خوب و خوش. الله حافظتان. ویدیو بعدی میبینیم.